بله تقدیر اسمایی که نمیاد بالا یعنی بعدا باید میکروفون بزنی به اونا. کلمه دیستینگویش، دیستینگویش تشخیص دادن، ولی کلمه شایان اسماعیلی آفرین، پرهان تشخیص دادن آفرین، علی حسین عباس آفرین. بله تشخیص. بعد اگر همین دیستینگویش ایدی بگیره چی میشه؟ اگر همین دیستینگویش ایدی بگیره میشه دیستینگویشیده. یعنی چی؟ یعنی شاخص آفرین، یعنی مشهور. باریکلا مشهور شاخص آفرین. حالا اگه همین دیستینگویش یه ایبل بگیره، بگیم دیستینگویش بل، یعنی چی؟ دیستینگویش بل یعنی چی؟ یعنی قابل تشخیص. باریکلا. آقا کلمه پیجن چه حیوانیه؟ کلمه پیجن چه حیوانیه؟ کبوتر. باریکلا کبوتر. جنرس پیجن کبوتر، اپریشیشن قدردانی. کلمه جنرس بخشنده آفرین باریکلا. حله. کلمه اینسپیریشن، اینسپیریشن الهام باریکلا. اینسپیریشن میشه الهام آفرین، الهام بخشیدن. حله. آقا کلمه بوست، بی دبل او اس تی، بوست تقویت باریکلا، تقویت آفرین. دفتر خاطرات به انگلیسی چی میشه؟ دفتر خاطرات به انگلیسی چی میشه؟ دایری باریکلا. عباس نیما عرشی همی رضا ملفز آفرین آفرین. الدرلی به چی میگن؟ الدرلی بچه دایری دفتر خاطرات. الدرلی محسن آفرین، سالمند باریکلا. محسن یا سالمند آفرین. بچه گفرو یعنی چی؟ با سرچ هم معنیه. کلمه گفرو دقیقا معادل سرچه، دقیقا معادل سرچ یعنی جستجو باریکلا. جستجو گو فرو یعنی جستجو باریکلا باریکلا باریکلا. کلمه گریتفول هم معادل اپریشیشنه. فعلا نمیخوام مترادف بگم ها، ولی بدون کلمه گریتفول معادل اپریشیشنه. یعنی چی؟ قدردانی باریکلا. I'm so grateful for the job you have done. من خیلی قدردانم. میتونم بگم I appreciate you، همونه grateful، همون تقدیر کردنه. کلمه لک یعنی چی؟ کلمه لک L-A-C-K کمبود آفرین آفرین آفرین. خب آیو من امروز ساعت اول تست میزنم، ساعت اول من تست میزنم مشخص بشه، بعد ایشالله اگر دیدم درس اوکی بازم درس میدم. فقط دوستان مثال های پایینش رو بخونید، اگر نخوندید مثال های پایینش رو لطفا نخونید، بخونید جملاتش رو بخونید، کلماتش رو بخونید، اینا رو مفصل بخون. خب من قبل اینکه تست بزنم، بچه ها مجهول رو یه مرور کنید، با هم یه مرور کنید. آیو اگر تو جمله بای بیاد بعد از بای انسان بیاد جمله معلومه یا مجهول؟ اگر بای بیاد و بعد از بای انسان بیاد معلومه یا مجهول؟ آفرین مجهوله، مجهول آفرین. یه بار دیگه اگر بای بیاد بعد بای انسان بیاد جمله مجهوله. آیون اگر قبل از جای خالی غیر انسان داشتیم جمله معلومه یا مجهوله؟
اگه قبل جاخالی غیر انسان داشتیم جمله مجهوله. اوکیه، واری کلا واری کلا واری کلا. خب آوری کلا. بعد ببینم ما یه سری فعل داریم، اگر بعد اونا مفعولشون نیاد، اکثرا هم مفعول انسانیشون نمیاد، بازم مرده بگه مجهوله. مثلا مثل تل، تیچ، الو، اسک، باری کلا مجهوله. جمله که توش مفعول نداره مجهوله. بعد گفتیم مجهول یعنی آقا توبی با قسمت سوم، یعنی ام و ایز و آر با قسمت سوم. یعنی باز ببینید مجهول یعنی چی؟ یعنی توبی با قسمت سوم، ام و ایز و آر با قسمت سوم، واز و ور با قسمت سوم. مجهول یعنی یا توبی با قسمت سوم یا بی با قسمت سوم، یا بی با قسمت سوم. حالا اگه حال کامل باشه هوا هست، گذشته کامل باشه هست، بعضی وقتا هم ممکنه کمکیه، can be، may be، might be. پس حال کامل زمانی مجهول میشه که بین بگیره، گذشته کامل زمانی مجهول میشه که بین بگیره. خب اومدیم صفحه بعدش، هم من گفتم صفحه بعدش گفتیم آقا خدمت شما عرض کنم، میام اینجا اگر یکی از این افعال تو گزینه‌ای باشه بعدش هم مفعول انسانی نباشه جمله مجهوله. بچه مفعول نباشه مجهوله، چون تو کنکور فقط به انسان گیر دادن، من انسان نوشتم، تل درس دادن، آی تل علی به استوری، اینا دو مفعولی هم بودن که اکثرا برای اینکه شما قاطی کنید مفعول انسانیه رو برمیدارن. تیچ درس دادن، آدم به انسان درس میده و ادامش. خب آماده هستید تست بزنیم یا نه؟ آماده هستید یا نه؟ بچه ها کتابتون آماده کنید، کتابتون آماده کنید، برو باری کلا. خب من کتابم میذارم اینجا، ببینن دیگه تون تون با دست خودم نبرم این ور اون ور. دوستان گل، از سوال اول حل میکنم، اگرم حل کردم باز از سوال اول حل میکنم. خب از سوال اول من فقط به دنبال یه قسمت خالی میگردم که چیزی بود بنویسم اونجا. بله اینجا خالیه، حله. خب بچه های گل، سوال اول جوابشو بفرستم، من تا پاک میکنم سوال اول جوابشو بفرستید بینم چند چندید. یالا نمیدونم حل کردم یا نه، فقط از سوال اول حل میکنم، ضرر که نداره که. باری کلا. خب سوال اول جواب دادید سه. بچه قبل جا خالی ما چی داریم؟ سوال اول، سوال اول ما قبل جا خالی چی داریم؟ اشکال نداره آقا نصر، اشکال نداره پسر. اسم قبل جا خالی چیه؟ غیر انسان. انگلیش باری کلا. آقا انگلیش انسان یا غیر انسان؟ انگلیش انسان یا غیر انسان؟ غیر انسان باری کلا. جوون غیر انسان مجهول یا معلوم؟ غیر انسان مجهول یا معلوم؟ مجهول، آفرین. مجهول یعنی توبی با قسمت سوم، مجهول یعنی توبی با قسمت سوم. بازم دارم میگم توبی منظورم مشتقات توبیه، بی، بین، امویزار و وازوبر، بی، بین، امویزار و وازوبر. بیان بقل قسمت سوم مجهوله، قسمت سوم مهم ما بعد از آن میفرستم مهم ما شو. بچه ها گزینه اول مجهوله، گزینه اول مجهوله. آیا توبی و مشتقاتشو داره؟ گزینه اول به نظرتون مجهوله؟ نیست. باری کلا جعفری چی بله؟ گزینه اول نه توبی داره نه قسمت سوم. گزینه دوم توبی داره، مشکلش چیه؟ گزینه دوم توبی داره، مشکل گزینه دو چیه؟ صفحه 21 درویش نوشت، صفحه 21 کتاب مبتکران،
ING داره آخری بچه ها گزینه دو ING داره عزیزان گزینه سه مجهوله گزینه سه مجهول هست یا نه بله ببین گزینه سه این مجهوله to be is با قسمت سوم گزینه سوم to be با قسمت سوم بچه ها گزینه چهار مجهوله آره یا نه گزینه چهار نیست ببینیم گفتیم گزینه چهار have و has زمانی مجهوله که been بگیره have و has زمانی مجهوله که چی بگیره؟ که been بگیره have been, has been جواب شد سه English is spoken in many countries انگلیسی در خیلی از کشورها صحبت می شود بچه آماده اید یه مدل دیگه حلش کنیم یا نه؟ شما دیدی غیر انسان داری مجهول آماده اید به یه مدل دیگه حلش کنی؟ بله خب مدل دوم بچه speak یعنی چی؟ speak یعنی چی؟ صحبت کردن باریکلا آفرین مثلا میگم I speak English من انگلیسی حرف میزنم You speak Arabic تو عربی حرف میزنی She speaks German آلمانی حرف میزنه حالا این سوال دارم آیا اینجا بعدش گفته به چه زبانی حرف میزنه؟ آیا مفعول speak اومده؟ شما بعد speak داری در خیلی از کشورها آیا در خیلی از کشورها مفعول speakه؟ نه پس جمله که مفعول ندارد مجهول است بنویس بغلش جمله که مفعول ندارد مجهول است من مجبورم برای حل هر سوال سه مدلشو بگم شاید یه نفر با یه مدل بهتر فهمید با من موافقی؟ باریکلا اینجوری بهتره تا اینکه یه بودی بری بچه ها جمله که مفعول نداره مجهوله حله؟ باریکلا بریم باریکلا بچه ها یه مدل دیگه نظام قدیمی انگلیش انگلیسیه اسپیک هم میشه حرف زدن انگلیسی میتونه حرف بزنه انگلیسی میتونه حرف بزنه نمیتونه باریکلا عزیزان اگر اسم قبل جا خالی قادر به انجام کار فعل نباشه جمله مجهوله اگر اسم قبل جای خالی قادر به انجام کار فعل نباشه جمله مجهوله این از سه مدل انگلیسی صحبت میشود در خیلی از کشورها دوستان گرامی بریم سوال دو هیچ عجله‌ای نداریم آروم تست بزنیم خوب فکر کن دورو یالا دوستان گرامی سوال دو بودا غنده اصل بودا تا من پاک میکنم دورو بفرست جواب دادید چهار اکثرم خب جواب چهار آفرین بچه ها قبل جا خالی چی دارید؟ cars کار انسان غیر انسان طبیعتاً غیر انسان درسته؟ باریکلا غیر انسان هم که مجهوله بریم مجهول شناسی بچه ها یک مجهوله آیا فعل buy مجهوله؟ نیست باریکلا گزینه دو هم که آر باین اونم میدونم نیست دیگه وقت کلاس رو نمیگیرم بچه ها گزینه سه مجهوله یک باسه فرقی نداره آره آره باید موافقم هم باز یک باسه دقیقا همونه منم باید موافقم ولی حالا میشه گفت سه یه جوری ترجمه بهتر یک میشه کاملا I agree بچه ها گزینه یه سه مجهول نیست will چه فعلیه کمکی درسته
ویل کمکی. خب کمکی اگه میخواد مجهول شه چی میگیره؟ کمکی اگه بخواد مجهول شه چی باید بگیره؟ بی. آفرین، بی میگیره با قسمت سوم. پس گزینه یه سه مجهول نیست. بچه جواب چند شد؟ چهار. چند شد جواب؟ چهار. چهار مجهول در چه زمانیه؟ بچه آر پی پی مجهول در چه زمانی بود؟ مجهول در حال بود یا گذشته؟ مجهول در حال ساده بود یا گذشته؟ ولی کلا مجهول در حال ساده. آر بود متاسفانه سال ساده. ولی کلا متاسفانه بعضی ها خیال میکنن، بعضی از دوستانی که سواد کمتری دارن خیال میکنن مجهول فقط دنبال بی بگردن. نه، علاوه بر بی باید امایزه رو واضح دارید، حواست باشه به اینا بقل قسمت سوم بیان. حالا بریم ترجمه. The man said، مرد گفت، many cars، ماشین های زیادی، are bought in this place، ماشین های زیادی در این محل خریداری میشن. ماشین های زیادی در این محل خریداری میشن. به قول عباس آقا یه حرف خوبی زد، گفت روش یک مثل سه میمونه. بذارید با روش سه بریم جلو، همون یک تقریبا. آیا ماشین میتونه بخره؟ آیا ماشین میتونه بخره؟ نمیتونه. باری که الله. پس جمله مجهوله. جمله مجهوله. آفرین آقای مقدسین. باری که الله. گفتیم اگه نتونه بکنه کار مجهوله. آقا یه جور دیگه، بای میشه خریدن. آیا بعد جا خالی گفته چی میخره؟ بای میشه خریدن. آیا بعد جا خالی داریم چی میخره؟ نه. پس بازم اگر مفعول نباشد جمله مجهول است. شما وقتی میگی من میخرم باید بگی چی میخری. آی بای کار ماشین میخرم. آی ویل بای هاوس خونه میخرم. آی ویل بای شرت پیرم میخرم. آی ویل بای تیشرت تیشرت میخرم. پس موسیو باید مفعول بیاد. مفعول نیومده جمله مجهوله. آیون عرض کردم لطفا پاسخنامه کتاب رو هم ببینید و از دید نویسنده کتاب هم جوابها رو ببینید. این کارو میکنید یا نه؟ اگر این کارو نکنی ضرر کردی. هر چقدر حرف باری کلا حرف بازم برم بگم، هر چقدر امیدت بیاد به سمت دبیر، یعنی تمرکزت رو دبیر بیشتر بشه، درصدت میاد پایین تر. دبیر، کتاب، آزمون‌های مختلف، تنب و طلبی کن، برو بالا. باری کلا ماشین های زیادی در این محل خریداری میشن. دوستان سوال سه، یالا سوال سه. اولی میگفت انگلیسی صحبت میشود، دومی میگه ماشین های زیادی خریداری میشن. بودو قنده اصل، بودو کاکل به سر. چهار زدن باری کلا. خب میریم ببینیم چیه. They take Mary to school. They فاعل، take فعل، Mary مفعوله. اونا میبرن مری رو به مدرسه هر روز. خب جمله اول یه جمله کامل و معلومه. اونا میبرن مری رو به مدرسه. اوکی. حالا مری تو اسکو. گزینه اول مری تکس. بچه ها تکس معنی چی میده؟ کلمه تکس یعنی بردن. نیاز به مفعول داره. بعد ببینیم کیو میبره. باید باری کله ببینیم کیو میبره. آیا بعد جا خالی گفته کیو میبره؟ آیا گفته کیو میبره؟ نداری، یعنی جملت مفعول نداره. اتو میپرسم جمله‌ای که مفعول نداشت چی بود؟ جمله‌ای که مفعول نداره چیه؟ مجهول. باری کله اگر من بگم یک، اگه شما بری انگلیس به یه نفر بگی مری تکس تو اسکول، نگاه میکنه میگه مری میبره به مدرسه. خب هون داز مری تک. مری کیو میبره؟ مری تکس مینا تو اسکول. مری تکس علی تو اسکول. آی تک مای برادر تو اسکول. باید تک بعدش اسم انسان بیاد.
نداری معطله. دوستان جواب یا دو یا چهار. چرا دو غلطه؟ چرا دو غلطه؟ آره کلا جمعه، آفرین، به قول مهیار آره، یا جمعه به قول عباس، آفرین، جواب چهار. بچه ها Mary is taken to a school میتونید فارسیشو بگید چی میشه؟ Mary is taken to a school میتونید بگید فارسیش چی میشه؟ Mary برده میشود، بله Mary به مدرسه برده میشود، باری کلا. آقا به انگلیسی بنویس من به مدرسه برده میشوم. به انگلیسی بنویس من به مدرسه برده میشوم هر روز. یالا دیگه عدد کانکت خوراک تدریس انگلیسیه، پس نمیتونی بگی من نمیتونم تایپ کنم. یالا من به مدرسه برده میشوم. I am taken to school every day. واری کلا کسی که میگه I am taken to school یعنی من به مدرسه برده میشم، کی منو میبره؟ نمیدونم کی منو میبره. بابام متا کننده کارو من نگفتم، گفتیم کننده کار نیاد مجهوله. I am taken، باریکالله، عباس، کاره، بقیه. یالا بچه ها سوال سه سوال خوبی بود. اولا دوستان سرعت حل کردن ما چجوریه؟ سرعت ما زیاده؟ سرعت ما چجوریه؟ یه وقت میخوام تون حل نشه. اگر تنده بگید ممنون، یه وقت من حواستم نیست تنده. بچه ها سوال چهار، یالا چهار، ممنونم. خب چهار جواب دادید، سه حله. برم ببینم چرا میشه سه. من اینو پاک کنم. قبل جا خالی سوال چهار، قبل جا خالی بلک بورده، بلک بورد غیر انسان، یا به قول خود شماها بلک بورد میشه تخته کلین تمیز کردن. تخته میتونه تمیز کنه؟ آره؟ نمیتونه، پس جمله مجهوله. تازه بایم داریم، بایم داریم، پس مجهول. آیا بچه ها یک و دو مجهوله؟ آیا گزینه یک و دو مجهوله؟ نه، باریکلا. آیا مهدی درسایی؟ آفرین، نیست، آفرین، کاره نیست، باریکلا. یا سه یا چهار. بچه ها واز کلیند و ور کلیند مجهوله. ببین سیبین، واز کلیند، ور کلیند، ببینی؟ was over cleaned مجهول در چه زمانیه؟ was over cleaned مجهول در چه زمانیه؟ مجهول در گذشته ساده، ولی کلا مجهول در گذشته ساده. حالا ببینم، من برای که بفهمم جمع میخوام یا مفرد باید به قبل جا خالی نگاه کنم یا بعدش؟ اگه بخوام ببینم جمع میخوام یا مفرد، قبل جا خالی، باری کلا. بلک بورد مفرد یا جمعه؟ بلک بورد مفرد یا جمعه؟ مفرد، باری کلا. جواب سه. بلک بورد واز کلیند بای د استودنتس، آفرین. تخته توسط بچه ها تمیز شد، تخته توسط بچه ها تمیز شد. مدل دو حلش کنم. بچه ها تمیز کردن، آیا بعد تمیز کردن مفعول داره؟ تو میگی I clean the house، I clean the room، I clean the yard. نیورده. کجا رو تمیز میکنه؟ بعد جا خالی اون جا رو نداری. مفعول نیاد جمله مجهول. مفعول نیاد جمله مجهول. آری کلا. مثلا میگم I clean the room، من اتاق رو تمیز میکنم. I clean the blackboard، تخته رو تمیز میکنم. I clean the house، خونه رو تمیز میکنم. اما بعدش ببین، بعد کلین باید اسم مکان بیاد. کلین یعنی تمیز کردن، خب بعد کلین باید اون اسم بیاد. نیاد مجهوله. آقایون سوال بعدی،
5 سوال بعدی 5 خدا باری کلا خب باری کلا 2 آفرین حله بچه ها قبل جا خالی بتیز هنز دارم دستای بتی غیر انسان محسوب میشه شک داری؟ یه سوال ازت میپرسم واش یعنی شستن دستای بتی میتونه خودشو بشوره؟ دستای بتی میتونه خودشو بشوره؟ نمیتونه غیر انسانه باری کلا خیر آفرین جمله مجهول بچه ها چه گزینه های مجهولن؟ تو سوال 5 چه گزینه های مجهولن؟ دو و چهار باری کلا دو و چهار آفرین موافقید؟ عباس مهدی میگن دو و چهار بله دو و چهار باری کلا گفتیم حال کامل بین میخواد دقت کن گفتی حال کامل برای مجهول شدن بین میخواد یعنی چی؟ هم و هست بین با قسمت سوم اگه میخواد مجهول شه بعد هم با چیا میامد؟ ببین I have You have They have We have جمع کلن جمع ها اینا اکثرا با have بود هز مال مال چی بود؟ مال he بود مال she بود مال it بود مال اسم انسان بود اسم غیر انسان بود قبل جاخالی هنز جمعه قبل جاخالی هنز جمعه حالا اسم جمع هف بین یا هز بین که طبیعتا هف بین تو به جای بتیز هنز میتونی بذاری دی تو به جای بتیز هنز میتونی بذاری دی طبیعتا میگی دی هف حله بتیز هنز هف بین واش دستای بتی شسته شده آیا جملت زمان داره؟ دستای بتی شسته شده آیا جملت قید زمان داره؟ دستای بتی شسته شد زمان داره؟ به تو گفته کی شسته؟ نیست ولی کلا یادتون نره جمله‌ای که قید زمان نداره اولویتش با حال کامله جمله‌ای که قید زمان نداره اولویتش با حال کامله سوال 6 تا من پاک کنم بقیه فکر کنم بفرستن یالا خب بچه ها سوال 6 میگه The Tiger See بچه ها سی یعنی دیدن نیاز به یه مفعول داره مثلا میگم I see a boy یه پسری میبینم I see an animal یه حیوان میبینم I see a car یه ماشین میبینم I see my father بابامو میبینم I see a blackboard تخته رو میبینم الان بعد جاخالی گفته چی میبینه؟ باید موافقم اما اشکان باری کلا الان بغل سوال 6 بنویسید مفعول نداریم الان سوال 6 بلا فاصله بعد جا خالی قید مکان اومده یعنی مفعولی وجود نداره خب بنویسید بغل سوال 6 کلمه سی بعدش مفعول نیامده جمله مجهوله جواب یا 2 یا 4 یا 2 یا 4 منو نگاه یا 2 یا 4 یا is seen یا was seen هر وقت دوتا درسته به زمان به قول شما last داری آفرین last year نشونه گذشته است جواب 4 لسیر نشونه گذشته است جواب 4 آفرین شده چی؟ The tiger was seen ببر در جنگل دیده شد
سی یعنی دیدن، بعدش نیاز داره به یه اسمی که کامل کنه معنیو. سی بلک بورد، سی چر، سی کار، اون کلمه که معنی سی رو کامل میکنه که لحاظ علمی ما بهش میگیم مفعول نیمده، جمله هم که مفعول نداره باید مجهول باشه. تا اینجا حله؟ حله، اوکیه. بچه ها سوال بعدی، این سوال سوال آخره. سوال بعدی خود باری کلا، خب دوستان سوال بعدی هفت، هومورک غیر انسان. اولا سینس دارم، سینس مال چه زمانی بود؟ سینس مال چه زمانی بود؟ سینس فور ریسنتلی یت سو فار دیورینگ دی لاست اوور دی لاست. سینس مال چه زمانی بود؟ مال آره آره عباس، الاتاف هم مفرد میشه هم جمع، الاتاف هم مفرد هم جمع. بچه ها سینس مال گذشته نیست، سینس مال ماضی نیست، مال حال کامله. بله مال حال کامل یا همون پرزنت پرفکته، حال کامل یا همون پرزنت پرفکت. بچه ها سینس مال حال کامله، مال پرزنت پرفکته، مال اینه. پس من جای شما باشم حواهز رو نگه میدارم، بقیه رو میریزم بیرون. چهار غلطه. هومورک هم که غیر انسانه، غیر انسان هم که مجهول لازم داره. خب بچه ها یک و دو ببینم، یک مجهوله، ماضی نقلی. آره آره مرزا، حال کامل یه اسم دیگهش ماضی نقلیه. پس ماضی خالی نگی، اگه میگید ماضی دبیر میفته ماضی های ساده، بگید ماضی نقلی. بله اسم دیگه یه حال کامل ماضی نقلیه. حله، یک مجهول نیست چون بیل نداره. بچه دو مجهوله. گزینه دوی سوال هفت مجهوله، گزینه دوی سوال هفت مجهوله، نیست باریکلا نیست. چرا نیست؟ بی داره. گزینه دوی سوال هفت بی داره، چرا مجهول نیست؟ آینجی داره باریکلا، آینجی داره. آفرین، غلطه، مجهول که آینجی نداره. جواب گزینه سه، جواب گزینه سه. الات آف هومورک هز بین دان، تکلیف زیادی انجام شده از ساعت 8 صبح، تکلیف زیادی انجام شده. بچه ها هومورک میشه تکلیف، دو هم یعنی انجام دادن. آیا تکلیف خودش میتونه انجام بده؟ آیا تکلیف خودش میتونه انجام بده؟ اگه من بگم منو نگاه باری کلا نمیتونه. اگه من برگردم بگم الات آف هومورک هزدان، یعنی تکلیف های زیادی انجام داد، خب میشه؟ خیر، الات آف هومورک هزدان یعنی تکلیف انجام داد. من باید بگم علی هزدان، من باید بگم مینا هزدان، I have done، you have done، she has done. الات آف هومورک هزدان کاملا غلطه، نمیتونه انجام بده. اسم جای خالی، اسم قبل از جای خالی نتونه کارو انجام بده، جمله مجهوله. یه چیز دیگه، دو یعنی انجام دادن. ببین گزینه دوی سوال هفت حال کامل استمراری بهش میگیم، گزینه دوی سوال هفت رو میگیم حال کامل استمراری.
حال کامل استمراری نشون میده عمل از قدیم شروع شده، الانم داره انجام میشه. مثلا میگم I have been living in تهران، یعنی از قدیم دارم زندگی میکنم، تا الان دارم زندگی میکنم. حال کامل اگر ing نداشته باشه یعنی قدیم تموم شده. I have lived قبلا نشستم، I have read قبلا خوندم، این میشه حال کامل استمراری. گزینه 4 مجهول در حال استمراریه. بچه ها بغل گزینه 4 سوال 7 بنویسید مجهول در حال استمراری. یعنی اگر شما میتونی اینجا اضافه کنی، یعنی شما میتونی اینجا اضافه کنی چی؟ البته بچه ها تو کنکور نمی آمد من نگفتم ها، امو ایزو آر بینگ پی پی به نظرم الان بنویسید. بچه ها میشه مجهول در حال استمراری. آره در حال انجام شدنه. امو ایزو آر بینگ پی پی یعنی یه عمل الان در حال انجام شدنه. اینو بنویسید مجهول در حال استمراری. مجهول در حال استمراری. معنی گزینه ها رو میگم. گزینه اول بچه ها has done انجام شده، has been doing الان در حال انجامه، has been done انجام شده است، is being done در حال انجامه. حل آقا بچه های نوشتید امو ایزار بینک پی پی، ولی تو کنکور نمیاد امو ایزار بینک پی پی رو به عنوان مجهول در حال استمراری نوشتید یا نه، ولی تو کنکور نیست. حالا چون تو گزینه ما دیدیم بنویسید که باهاش آشنا باشید. مجهول در حال استمراری نوشتید؟ آره یا نه؟ آره تو جزوه هست که ایچی. بچه ها یه نکته دیگه من اضافه کنم، یه نکته بخوام بگم اضافه کنم، آماده ای؟ آماده ای یه بوق بزن بریم، آماده ای یه بوق بزن بریم. حله آقا معبرزا ناصر تارک نه اگه نخوابیدن خبر بدن. حله خب آره کله اینه که جواب نمیدن بعدن دارم ها، اصلا نگران نباشن. اونه که الان کلن گذاشتن رفتن دارم. بریم بنویسید بعضی از افعال نکته بعضی از افعال بودو ناصر دیگه آژیر کشیدی تو با اون بوق نوشتن دیگه، الان کار از بوق گذشت آژیر داری میکشی. بعضی از افعال نیازی به مفعول ندارند، بعضی از افعال نیازی به مفعول ندارند، داخل پرانتز لازم هستند. بچه ها توی انگلیسی به افعالی که مفعول نیاز ندارند میگیم لازم. بعضی از افعال نیازی به مفعول ندارن، داخل پرانتز لازم، پس هرگز مجهول نمیشوند. به ازاد بعد نیم ساعت تازه یه بوق زد. پس هرگز مجهول نمیشوند. بعضی از افعال هرگز به مفعول نیاز ندارن، پس هیچ وقت مجهول نمیشن. یعنی اگر اینا رو تو گزینه ها دیدی هیچ وقت طرف مجهول نرو، تو اصلا مفعول نمیخوان اینا، معنیشون کامله. آقا نیازی به مفعول نداره، لچ کن ببونم. خب
بریم مالیکالا. نت شما در مواقعی که باید قوی میشه، ولی مواردی که نه ضعیف میشه. بچه ها ببینید، من یک سوال می‌نویسم براتون. بچه ها کلمه دای یعنی چی؟ کلمه دای یعنی چی؟ مردن. آفرین. آقا دور از جون، مثلا من میگم مینا دایید، آیا منتظر مفعولی؟ منتظر بقیهشی؟ من میگم مینا دایید، مینا مرد، آیا منتظر بقیهشی؟ خب مرد، تموم شد رفت. بچه ها تو انگلیسی کلمه دای هیچ وقت مفعول نمیخواد، یعنی معنیش کامله، پس هیچ وقت مجهول نمیشه. میتونم بگم نمیشه، مجهول نمیشه. باریکلا. بعدی بچه ها گو، علی گو، مثلا گو تو اسکول، نیاز به مفعول نداره، اون میاد بعدش خیلی مکان میاد، مفعول نداره. بعدی رینگ. آقا رینگ یعنی زنگ زدن، میگم the phone rings، منتظر بقیه شی؟ یا گذشتش میگم the phone rang، تلفن زنگ زد، منتظر بقیه شی؟ آره؟ نیاز به کلمه دیگه ای داره برای کامل کردن؟ بگو عباس. نیاز به کلمه دیگه ای نداره؟ رینگ، گو، هپن، اگزیست. بچه اینا نیازی به مفعول ندارن، بنویسید گو، دای، رینگ، هپن، اگزیست. بنویسید معنی میکنم، بنویسید معنی میکنم. یالا آره عباس، او اصطلاحه رینگ مای بل، ترانه است، اصطلاحه. بچه ها اصطلاحات رو جزء اصول گرامری نمیتونیم حساب کنیم، ایدیمه، اصطلاحه، مثل خیلی از اصطلاحات دیگه. سلامت بشید. اصطلاحات تو انگلیسی بچه ها قوانینی ندارن. مثلا من میگم یه اصطلاح به شما میگم، آره یا نه؟ اول معنی کنم. بچه ها اگزیست یعنی وجود داشتن، اگزیست یعنی وجود داشتن، رینگ یعنی زنگ زدن، هپن اتفاق افتادن، دای مردن، گو رفتن. اینا مجهول میشن یا نمیشن؟ اینا مجهول میشن یا نمیشن؟ نمیشن. باریکلا. یه مثال باریکلا. بخوام یه جمله بنویسم، بعد برای من انتخاب کنید اون باید چی باشه؟ ببینم بچه ها گرامر مجهول و دوازدهم درس دادیم ضرر داشت؟ آره یا نه؟ دوستان من میخوام از این به بعد دو سه هفته یه بار آزمون هایی مثل گاج، گزینه دو و قلمچی پارسال رو بذارم که تحلیل کنید جمعه ها. این کار رو بکنم یا نکنم؟ آزمون هایی مثل گاج، گزینه دو، قلمچی. ببینم این سری کلن 3-4 نفر جواب فرستادن، قول میدید بررسی کنید؟ من میخواستم امروز آزمون گاج رو تحلیل کنم، احساس کردم آزمون رو ندیدی. من یه آزمون گاج قرار دادم،
خواستم امروز یه رو اون آزمون رو تعلیم کنم، احساس کردم فقط من تو گروه گذاشتم و کسی سوال رو ندیده. آره خوب بود. قول میدید اگر من سوال بذارم شما فکر کنید روش که بعد تحلیل کنید به درد بخوره این کارو میکنید؟ آره؟ من از این به بعد دو سه هفته یه بار تو گروه سوال میذارم، شما فکر کن سر کلاس با هم تحلیل میکنید به درد بخوره. من گفتم یه دفترچه تحلیل آزمون درست کن، یه دفتر یادداشت بردار بنویس دفترچه تحلیل آزمون ها. باریکلا پرهام خوبی؟ ایام به کام پرهام چه خبر؟ خب آقا something، حالا هفته پیش بار اول بود اشکال نداره، ولی همون آزمون گاج رو این هفته ببین ما هفته بعد تحلیل کنیم. همین آزمون گاج رو این هفته ببین پاسخشم گذاشتم که هفته بعد ما تحلیل کنیم. قبوله؟ قبوله؟ آباری که الله تموم شد رفت. پس ما هفته بعد تحلیل آزمون گاجو داریم، آزمونی که تو گروهتون گذاشتم. خب بچه حلش کنید اینو. Something happened یا something was happened؟ Something happened یا something was happened؟ یالا عباس میگه something happened، محمد رضا میگه یک، بهزاد میگه یک، محمد رضا something منظور چیه؟ یالا happen مجهول میشه؟ تو انگلیسی اصلا happen مجهول میشه؟ آره؟ آفرین، تو انگلیسی اصلا happen مجهول نمیشه، something happened. یه جمله دیگه، یه جمله دیگه ببینم لیسنینگتون چجوریه. یه جمله دیگه، many animals existed many years ago، many animals were existed many years ago. Many animals existed many years ago. Many animals were existed many years ago. Exist ولی کلا ببینم exist وجود داشتن مجهول میشه؟ آفرین، exist مجهول نمیشه ولی کلا حیوانات زیادی سالهای پیش وجود داشتن. Many animals existed many years ago. واری کلا، واری کلا، واری کلا. یه چیز دیگه. همین، اوکیه. آه اوکیه. خب. آخرین تست هم بزنیم برید. بچه‌ها تست 8 صفحه 21 رو بفرستید بریم سراغ استراحت. تست 8 صفحه 21 یالا. تست 8 هم بفرستید. اوه باری کلا تو را می گفته سه آقای جعفری گفته سه تهماسبی گفته سه رجایی گفته سه رویایی درویشی سه حله جواب پس لابد میشه سه دیگه بریم ببینیم چند میشه خب ببینیم چند میشه خب آیون
قبل جا خالی مانکی غیر انسان یا نه شو میشه نشون دادن. بچه ها وقتی آدم میگه شو باید مفعولش رو بگه. آیا بعد جمله مفعول داری؟ داری مفعول؟ هم بگو مانکی غیر انسانه، هم بگو من مفعول میخوام بعدشو. جمله مفعول نداره، چی رو نشون میده؟ نگفته چی رو نشون میده. یک، مانکی غیر انسان. دو، شو میشه نشون دادن، مفعول میخواد، لازمه مفعولش. مفعول ندارم، جمله مجهول. یک مجهول نیست، دو هم مجهول نیست. جواب یا سه یا چهار. بچه آفل یه قید تکراره، بنویس بغل سوال. چشم بچه ها بنویسید قیدهای تکرار بعد از توبی می آید. من توضیح این سوال بیشتر تو زنگ بعد زنگ تفریح میدم. توضیح